در زمان خلافت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه آخرین پادشاه عرب جبله ابن ایهم و علیکم السلام و رحمت الله یه برحمت عمر وقتی که امیر مسلمان ها که خلیفه رسول های آخرین شاه بنی غسان اینا در همه شام دولت داشتند نامش جبله ابن ایهم ای همه آدم آمده اسلام قبول کرد خودش اختیاران آمد مسلمان شد به حضرت عمر گفت یا جبله موسم حج شده است نمیگه حج کردی حج در ذمه فرض شده است گفت حضرت اگر شما برین منم در رکاب شما میرم حضرت گفت من امیر حجم میرم حضرت عمر با همون سرکاری که داشت 10 سال خلافتش ده 9 سال پای در پای امیر حج شده رفته است خونه خدا میرفت زیارت بکرد همین 10 سال 9 سالش رفتگی با همراه آمدن این جبله ابن ایهم 250 تا تل اختورا خیلی آدمی بایی با دولت اسباش و حتی همین قد زینت و زیور داره که ایلای توبه بابا هیما آمدن در مکه مکرمه احرام پوشیدند اگه طواف شروع کردیم یک شخص یک بیچاره کمبغل یک عربی از قبیله بنی فزاره نخست میگه لبی ریدوی همین جبله را زیر میکنه لبی ریدوش که زیر میکنه همین گلوش همه حرکت کردن در گلوش یک فشار میته یک تکون میخوره میگرده یک مشت در دهنی هم بیچاره میزنه پوچو ده که اولی بوی پوچوی دماغش نرفته است این بردک هم دید گفتن که این پادشاه های یعنی پادشاه بنی غسان های اما این مرد از بنی فزاره را میدونید که زمان خلافت حضرت عمر های سرور عادلای دنیا این عمر هسته که همیشه نقار مورچه را میگیره حتی ای دشمناش چه برسه یک انسان یک مسلمان راست نزد حضرت عمر اومد گفت یا امیرالمؤمنین همین جبله که امروز شما اومده به جبله ابن ایهم این ازت رو ما خوشحال کرد برای چی گفت؟ گفت همین نخست لبی ریدوش اجی قیدم همین گشت یک مشتم زد حضرت صداش کرد جبله را برای چی مردک زدی؟ گفت این خیلی آزارم داد آخی گفت این قصده نکرده است گفت اونجا ازدحام ای زحمه نخست بیچاره کرده است تا حق نداشتی این کارا کردی در پیش خونه خدا تو شرم نداشتی ای مخلوقا شرم نداشتی ای صاحب خونه از خدا شرم نکردی خیلی گفت کاری شیدگی شید ای گفت شیدن کاری شیدگی شید نداره یا عذر میخواهی که مقصد گناه تا میبخشه یا راست میسی در دهنت یک مش میزنه بچه گفت شما پوچه ها را میزنی گفت جنایت که کرد همه برابر هم یا و مسند دیبا یکیست نزد قرآن همه برابر هستند هیچ علاج دیگه نداره گفت یا دو سمک بتم نه گفت یا عذر میخواهی که مقصد گناه تا ببخشه یا که مشتی میزند اگه این گردن غلط شدگی یا عذر میخواه به درجه مغرور و متکبر که تصور کرده نمیتونه این طریقه پورا امکان هم نداره که بشته و یک کس بزنش نمیبرداره مقصد غرورش من میگه همین شب اجازت هم تا یک فکر کنم مایلش میگه اینه یک شب تو در رخصت شبانه خونه سوخته قطعی همون تلخوش میگریزه بینه میگریزه شام میوید دست حضرت عمر در شام میرسیده ای ترسی اون که یکی دستگیر میشم راست قسطنطینیه میروه استانبول پایتخت امپریای ویزانتیا نزد همون امپراتوری روم میروه و قیصر روم هم شرطش میمونه با شرط میگه من ترا پناه میتم ترا مقصد مثل یک پناهجو قبولت میکنم که قیصر نصرانی بشه اگه دیگه نصرانی نمیشه واقعی اختیارا اسلام قبول کرد بعد یو دیگه مرتد میشه فقط این کثافت مرتد شد ببینه از همون غرور و تکبر مرتد شد حبس خانگی بود تا مردن شد در روم حبس خانگی بود است این کثافت شاعر هم هست شاعر انا شعرش بوندگی ان حتی قصایدش بعد اما آخرای حیاتش ده با پشیمونی یک نظمی را نوشتگی ای میگه تنصرت بعد الحق عورا للتما ولم یکن لی لو صبرت لها ضرر بعد که حق دریافتم بعد که اسلام دریافتم از شرم حیا یک مشت ایسری نبو نصرانی شدم
اگر به شرط من همونجا صبر میکردم یک مشت میزد هیچ بالام نمیرسید، هیچ مشکلی نداشت. فادرکنی منها صفاح الحمیه و بعت لها العین صحیحه بالعور. به خاطر یادم غرور و تکبر زمان جاهلی چشم بینای نازنینه به یک چشم کور عوض کردم و به هر وجه صورت دین نصرانی یک دین منسوخه کاخی. و میگه فیا لیت امی لم تلیدنی و لیتنی قبیلت قول الذی قاله عمر. ای کاش که مادرم تولدم نمیکرد، ای کاش که همون پیشنهاد حضرت عمر را قبول میکردم، در پیش همون آدم یک ازوینه میپرسیدم، یک مقصد که انا بخشش میپرسیدم، یگان گپ نمیشید و یگان مشکل نمیشید. حج این همین مکانی هست که آدم باید مطیع باشه، آدم باید حلیم باشه، آدم باید اوزارش به کسی نرسه. همین خود حضرت عمر در همین وقتی طواف میگه به درجه به ترس میگشته است که مبادا پای کسی را فشار نده. بزباله بود که حضرت 2 متر بود، شاید هم پاشم 60 رزمیری 60 باشه که هم کوشش. بسیار احتیاط میکرده است مبادا یگون کس فشار ندم، یگان سبب اوزار یگان کس نشوم. در موسم سال 2007 3 پهلوانای خدمت بچه بزباله شیدنی هم انا یک نفرش ولی خدا رحمتش کنه گذشت، حاجی عبدالمجید چرز دبی اومدن، اینا رسما نرفتن، دبی قطعی اومدن. بعد اونجا ما در شعبه فتوا بودیم، یک همون شمسدین خدا برکتش بده، شمسدین جاشون یافت، جوبه جاشو کرد. بعد عمره شون بردو مکه یو نو اومدگی در همون وقتی طواف عمره اون یا بزبالش ایشانی فتلو میگن همون قدم یک اندونزی بوده است، مالایزی بوده است، اون را تله داده. اون همین گاش چیز گفته است تا این اودا بوده بزبالا 120 کیلو ای خاچا ممکن یک 90 باشه بزبالا همتری دستک زده است. با حاجی عبدالمجید دربارش گفت که راست میگه به خدا راست گفته است. همین باقی رو تبات کنم تو گپیرای جو میفهمیم با زبانی خودش گپ زده است. من همین زبانی همین را نمیفهمم، نه که همین اول یگان ترجمه بیار. همین گفته است که با قری خدای تو را بزبالای کلام کرده است، من ادعا کنم ای خدا شرم نمیداری؟ آخه در پیش خانه خدا مرا مثل تو حاجیم، ای خدا شرم نمیداری که تو را تیله زده است؟ این لوبای ترجمه را بیار تعریف گفته است. حقیقتا همون خیلی آخی خدا رحمت کنه شیخ سعدی را. میگه گدای شنیدم که در تنگ جای نهادش عمر پای بر پشت پای. در همین وقتی طواف حضرت عمر پای یک کس فشار میاره و گفتم که احتیاط میکرده خیلی اونجا ازدحام پیش پوتا نبینی پای کسی را میجکه برا شوف بر وی که کوری مگر این بیچاره نمیشناخته حضرت عمر ندانست بیچاره درویش کوست که رنجیده دشمن نداند زی دوست، نمیشناخته حضرت عمر برا شوف بر وی که کوری مگر. گفت چشمات کوره چی نمیبینی؟ بعدو گفت سالار عادل عمر نکورم ولیکن خطا رفت کار، ندانستم از من خطا درگذار. برادر گفت کور نیستم، نه که یک کم بودی شیعه ما میبخشی یک جون تگرده. امیری مسلمانو اگر یه دهن اشارش میکردن ای بچه حضرت عمر تلخش میکفیدم اونجا، اما مردی خدا را ببین. گفت خیلی نفهمیدم برادر جان میبخشی، یک پاتج کردم از برای الله حق ببخشم. به حضرت میگه که چه منصف بزرگان دین بوده اند که با زیر دستان چنین بوده اند. عجب مردای خدا بودن، عجب مردمی با انصاف بودن. با یک گدا کار و رفتار حضرت عمر را ببین. اگر می بترسی زی روز شمار از آن کسته ترسد خطا درگذار. همین طرح ای خدا که می ترسی با روز قیامت حساب باور داری، سعی کن که کسی را آزار نتی، کسی آزاری تو را نبینه، خاصتا همین ضعیفا و بیچاره ها. مقصد دائم احتیاط کردن در کار. انشالله اگر همین سخن زیبا شید، کلام زیبا شید، آدم عملش عمل خیر شید، خیر احسان کرد، به یقین انشالله حجش حج مبرور و مقبول است. حج مبرور مکافاتش یک چیز است، چیزی که پیامبر صادق مصدوق بشارت داده است، جنت خدا. خداوند بزرگ حج حجای ما را قبول و مقبول درگاهش بگردونه، این عمره را در نامه اعمالش ثبت بگردونه، به شرافت قدوم شو که الحمدلله بعدی
سالها 2 سال زیاد شد مردم دیگه پزمان شدگی خداوند راه باز کنه که هرچی بیشتر و زیادتر حاجیای ما که مشتاق هستند مسلمانان مشتاق زیارت خانه خدا و روضه شریفه پیامبر صلی الله علیه و سلم هستند با زیارت مشرف بگردند. پروردگار بزرگ بابای حاجی را از جميع بلا و گزنده حفظ کنه. خداوند در خاندانش در خاندان مهمانانش در این دیار در این ملک فیض برکات خیرات حسنات چنان رحمت برکت